سینه افگارم به خدا شعشعی نور جمالت گردم بنمایید کرم خانه خماری رام که زیر جام میشم شمم لایقه بفروشم به می جوان دستاری رام سر به سرای مدینه چون بزنم چون مجنون جستجوی بکنم لیلی غمخواری را وقتی مردن که رسد جان بلبم شام وفام سر وقتم برسان مای پرنواری را چو ببانی عجل سر بنم شام وفات سبکن از کرمت شام شب تاری را چند در بستر سیان به هلاکت افتم دست بگیر از کرمت به کسب یاری را روز محشر که شوم گریه کنم نعره زنان از جنابت طلبم حضرت دلداری را که به دنیا ز غم دوری و سوختم مردم و هیچ ندیدم ای دلداری را با همه به بازاری قیامت چو برسان بر سر من شای خریداری را من که اگر به دو چشم جانان جان خود صدقه کنم آوی تختاری را با همه ز شفقت بخرد واعظان بنده خود شمرد شوم تبکاری را فقد هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله بر رخسار و به مژگانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله بر رخسارم به مژگانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله سلام گفتم خدا بر تو سلام اومد هوا بر تو سلام گفتن خدا بر تو سلام اومد هوا بر تو بر این الطاف رحمانت هزاران بار صلی الله
هزاران بار صلی الله بر این الطاف رحمانن هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله صلای زلف بیچانی تو واللیل اذا یغشا سنای زلف پیچانی تو اللیل زایخشا بر روی شمس تابانه هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله بر روی شمس تابانه هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله زبانت جمان و یرمبانی سیا سرور زبانت ترجمانی وحی ربانیست یا سرور باز نینی سخندانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله باوزنین سخندانن هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله با المانی نمودر میان داشت زیبایم بود مهر نبوت در میان دوش زیباید مهر و عهد پیمانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله با مهر عهد و پیمانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله به میدان شفاعت را ز محشرگی سوال برکن و میدان شفاعت رو ز محشرگی سوال برکن بجد زلف پیچانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله بجد زلف پیچانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله بود در نس قرآن و اخلاق عظیمی تو بود در نس قرآن به اخلاق عظیمی تو دیسانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله به خلق و جود و احسانت هزاران بار صلی الله هزاران بار صلی الله ببین از گوشه چشمه با حال مولای بیده
ببین از گوشه چشم به حال مولای بیدل با آن دیدار چشمانت هزاران بر صلی الله، هزاران بر صلی الله. با آن دیدار چشمانت هزاران بار صلی الله، هزاران بار صلی الله. با فریادم برسن شای خوبان، بشو تو مونسم ازدم پریشان، زیجت میکنم گریان افغان، رسم گرد حضورت شاد و خندان. آیا شای رسولان کن نگاهی، به فریادم برس امت پناهی. زجران آتش افتاده به جانم که می سوزد درون استخوانم. زجران می رود در شم فغانم، بکن رحم و می وصلت چشانم. آیا از عشق رویت میزنم داد، گهی از قامتت می آیدم یاد، گهی از لطف و احسانت دلم شاد. تصور می کنم گه سر آزاد، ایا شای رسولان کن نگاهی، نما بر عاشقان روی چمای. با وصلت فانی دلشان گردان، زیجان غمت آزاد گردان، اساسی اشتیش برباد گردان، ز قلب مقتدر آباد گردان. آیا شای رسولان کن نگاهی، ندارد غیر درگاه پناهی. بگیر دستم که هستم زار و حیران، حضورت می کنم این سینه بیان، بکن رحم به حال دردمندان. بشم تو مونسم ای مونس جان، اغشنی یا رسول الله، اغشنی یا نبی الله، اغشنی. تو باشی امرم هر جا که هستم، ببین سوی من افتاده هستم، زی جانت بسی در گریه هستم یا نبی الله. ولی
از دو چشمت مز بس که هستم اغثنی یا نجی الله اغثنی یا رسول الله اغثنی می کنم فریاد که از چشمان تو می آیدم یاد گردن ز رخسارت دلم شاد گهی از هجر تو آیم به فریاد اغثنی یا کلیم الله اغثنی یا حبیب الله اغثنی بسویت مست و غلطان ببینم روی تو ای مای تابان شوم از نور رویت مست و حیران نشینم در حضورت شاد و خندان اغثنی یا صفی الله اغثنی یا رسول الله اغثنی چو از نزدم جدا گردم به افغان نمیدانم چسان گردم پریشان تو گویی میروم در بیت الاحزان بگیریم تا که گردن کور و چشمان اغثنی یا خلیل الله اغث ابن سبیح الله اغثنی زیجت میکنم افغان چو بلبل که گشتم من جدا از خرمنگال تو دستم گیر که هستم به تمال ولیکن مست هستم زان تجمل اغث ابن زبی الله اغثنی یا حبیب الله اغثنی به یاد گیسوانت زار نالم ز چشمانت بس افغان دارم به یاد ابروان زار و نزارم ز تیر مژه بس دل فگارم اغثنی یا رسول الله اغثنی امام طیبه و بدها اغثنی طلب کل فانیت را در دیانت بود روز و شبان اندر مزارت دل و جان را کند هر دم نثارت با مجدربان گردی مزارت طبیب رنج علتها اغثنی طبیب رنج علتها اغثنی ز هجرت یا رسول الله کباب
هزاران داغا بسی ندارم با جانم آتش عشق شرار است جگر پر خون و چشمم اشکبار است صبا بویز گلزار مدینه رسان بر عاشق زار مدینه هزاران چشم نام پاک شود پاک شمالت رغبتی وای مدینه ندارد آرزوی باغ جنت ثمر خوران اشجار مدینه زن فریاد دایم یا محمد شفیع امتنی یا محمد ببینم من به چشم خود مدینه به مال مرهمی زخمی بسینه خوشان که بندم ورناقم خوشان که بندم ورناقم در از مکایت ای مقصدی دل در از مکایت ای مقصدی دل در پای حجاج گوسر گذارم در پای حجاج گوسر گذارم گاهی بگویم با میر قافه گاهی بگویم با میر قافه خوشان که ریزم از راه دیدم خوشان که ریزم از راه دیدم بر پای ناقم خونابه بر پای ناقم خونابه من لیلی گذشتم میدود هنوز یاده آن گردی که عالم را بیابان کردم در بیابان مدینه در سراغ ناقه جستجوی خواجه خود را در آن سرا کنم عمرست دارم سر در هوایت باشد که بینم هر شب لقایت منظور و گردن این بینوایت جان ضعیفم بادا فدایت جان ضعیفم بادا فدایت مقصود دل ها است مانند مهمان در شهر جانان مانند مهمان در شهر جانان همچون غریبان گردیم و داخل همچون غریبان
کردیم و داخل نگویم که مرا ملک و پادشاهی دی همین دو دیده گریاس و بگاهیدی بر که هرچی عطا میکنی سزاواری به من ز عشق نبی رنگی زرد و کاییدی مهمان نگویم های های غلم شد مهمان نگویم های های غلط شد قلبم بگردم دارم سلاسه قلبم بگردن دارم سلاسه خوشم که استم اندر حضورم خوشم که استم اندر حضورم دستم بسینم باشم مقابل بانگ جرس چون در گوشم آید بانگ جرس چون در گوشم آید گردن زیاده این آتشی دل حاجی من بار خیش بستم بالو پر من ز غم شکستم جان و دل من یا نبی بکش بسویم مردم به خدا در آرزویم ای درد نهانی هر یک بگویم درد نهانی هر یک بگویم در حضرت تو خالی کنم ده در حضرت تو خالی کنم ده بگی رمزار آزار آیم بگیرم زار آزار بردن بابا سلام آیم بگیرم زار آزار آیم بگیرم زار آزار گام بام جبرائیل شوق و ایلا کنم نشوق و ایلا کنم الله گام بام جبرائیل شوق و ایلا کنم کیبا یا رب کرم اندر طیبه و بتا کنم گام مکم منزل دادن منی نجا کنم یا رسول الله هر سوی خود را اینوما یا رسول الله من را مولا بر سوی خود را اینوما نشست بر در حق روی با خدا
بسی به درگه فیاض التجا نهاد رو برم با هزارت زنیاز و باب کعبه فغان کرد و بسوز و گداز و داد من برنز ای کار ساز بنده نواز برای من دری از غیب گر نسازی باز مرا به یک طرف هیچ روی و راهی نیست و جز پناهی تو دیگر مرا پناهی نیست خدا به حال من امروز سخت دلگیرم کجا روم چی کنم من ز غصه میمیرم حدیث غم بکی گویم چی را برگیرم جلال کجاست که تا افگند به زنجیرم جواب آمنه را بعد از این چی خواهم گفت چوز طفل بپرسند چنین چی خواهم گفت حلیم از غم اجران یار مینالید ز درد فرقت آن گلوزار مینالید ز استراب دل بیقرار مینالید گلیم نمو چون آبشار مینالید ز غصه بر سر او شورش قیامت بود و نزد آمنه میرفت اگر ملامت بود چو دیگ بر سر آتش دلش به جوش آمد با و ناله و فریاد در خروش آمد تپید زین غم اومد و شد به هوش آمد به گوش و هوش وی از غیبی سروش آمد مگان حلیمه سعدیه القدر شیون که طفل بر در سلطان عشق کرده وطن و گوش خیش حلیم از گنبد گردون شنید در دم آوازهای دیگردون مباش زان و پریشان مباش غرق به خون که میرسد به تو این دم قرار و صبر سکون و دست این قدرت خود ما گرفته مورا کنون به اوج سریا گرفته مورا حلیمه غم مخوران طفل برگزیده ما و مد محفل لاهوت آرمیده ایمان و ناز و نعمت ایام پروریده ایمان نخواست از همگان نور آفریده ایمان پناه گشت ماییم و پناه همه بر دو کون شفیع است روز رخای همه زباز به گوش حلیمه سروش آمد سروش به تسلیش از هوا من در این میان دلی رفتش به جا من خزیده تا به در خانه خدا آمد و دل نمود تصور که کار خداست در خدا به محمات بنده و خدا کشا حلیمه آمد و زد القی در کعبه بگم گم شده طفلم به مزر کعبه بکن موی و بپاشان بر سر کعبه که طفل من به کجا رفت از بری کعبه ز سوز سینه خود زار زار مینالی ز چشم خویش چون ابری بهار میباری ز نور دیده خام گشتم جدا چی کنم جدا شدم ز بر طفل معلقان چی کنم هزار و نولم فریاد و الوداع چی کنم برای گم شده امروز ای خدا چی کنم که میدهد به من این دم نشان احمد را سراغ است که کنم این زمان محمد را هجر دوستی دانند کسی که من چونم جگر خراش و دل افگار و دیده پرخونم از این مصیبت و اندو سخت مزونم جداز نعمتی دیدار طفل گنگونم غبار کعبه و مژگان خیشتن میرم و گرد کعبه میگشت و درد دل میگم ز طفل خیش کسی چون حلیمه دور مباد الهی یک مسلمانی بی حضور مباد نصیب کد بجان درد نو صبور مباد میان آتش غم زنده در تنور مباد هیچ کسی چون حلیمه زار و زبون ز درد داغ جدایی طفل خود محزون برای قوم بنی هاشمی رسید خبر
که طفل آمنه گم گشته از در منبر حلیمه مزهش خاک میکنن بر سر گرفتن نالای جانسوز از فراق پسر چو عبدالمطلب آگاه شد از این جریان دوید تیغ بکف سوی کعبه گشت روان بسا قلب علی من زجر نالان شد میان پیر و جوان محشر نمایان شد خروش جامعه از هر طرف نگهبان شد دلی زمین و زمان از فراق و نالان شد غریب و غلغلم در خانه خدا افتاد ز هر کنار برآمد ز حاضرین فریاد فتح کرد شارم به مشرکان آن دم خطاب مطلبیشن به خادمان عرب کجاست طفلک معصومیان خجسته شیم نگه جرأت کرد در جواب لاونم سروش غیب ز طرف یوام بشد نادی که از دم شده پای درختی وادی روان شدم شتابانم به پای درخت محمد آنجا میدید بنگاه درخت نظر فگنده به اوراق شاخهای درخت زبان گشاده میگوید او برای درخت که سبز کرده یان آفریدگار توی ز فیض قدرت بیچون به برگ و بار توی با پای نخله وادی بریز ما و زمن همی چمی چوسی به وادی ایمن بسان غنچه تبسم کنان به خلقی حسن شکر زلال فشاندی چو گوهر از مغزن که عبدالمطلب او را به یک جهانی زاست گرفتم رو و سوی مردم با حلیمه رزدگم شان شد ز شوق وصال تمام طایفه آشینی به استقبال بسد سرور گرفتن طفل را در حال به نزد آمنه بردن پس به استرجال دویدن کودک خود را چو جان کشید ببر ز آب دیده رخش شست از غبار سفر دیده خود تنگ در کنار گرفت ز چهره دلکش و بوسه بی شمار گرفت ز اضطراب جدایی دلش قرار گرفت با کام و جان و زبان شکر کردگار گرفت حلیمه را بعد آیای نیک شادان کرد با پاس خدمت او بس لطف و ایسان کرد نسیم صبح به شهر مدینه باوا کن در آن دیار مؤدب برو سر اسپا کن و سوی بارگه دوست دیده را وا کن بعد پای پنجره از جای ما تماشا کن گشای دیده دل در جمال آن سرور خدا نصیب نماید وصال آن سرور الهی عاجز دل خسته و پریشانم ز بار جرم گناه شرم و سار و حیرانم ز کرده‌های بد خویشتن پشیمانم غریق بر گناهم دیگر نمیدانم باقی سید ابرار ای خدا رحمی بر روی احمد مختار ای خدا رحمی در زمان حضرت فخر رسول آن حبیب کبریا و عقل کن بود مردی از جوان مردان حق آن که از در عاشقی بردن سبب عشق وون بالاتر از عشق کسان من چی گویم وصف آن والا نشان نام پاکش حضرت ویسی قرن عاشق محبوب خاص ظلمنن بگذرن گرقن آی به شما همچون عاشق نیابی در قطار دل به عشق پاک احمد داده بود سر به کف در میره و بنهاده بود با خیالش روز و شب امراض بود عمرها با عشق و دمساز بود ای خوشان عاشق که معشوقش خدا یا که باشد در هوای مصطفی فرمود نور حق منم محو نور حق شده جان و تنم هر کی دیده روی من در زندگی
میرسد او را بس فرخندگی زان که باشد نور حق در روی من آیت واللیل وصف موی من هر کی دیده روی من با جان و دل بگمان دیده جمال بینشان هر کی دید روی من با جسم و جان بگمان دیده جمال بینشان چشم کافر کی ببینن نور من صد چو موسی در طواف تور من بلامیم احمدم شایرم همه جمس بستم بر همه جمع شد پیرا به من از زدن من نبی بودم کسی دیگر نبود نه نشان دیز سرخ و نه کبود آدم خاکی میان موتین بود و نیورم زینت عرشی برین هر کی باشد عاشق دیدار من زود یابد پرتو انوار من مصطفی چون روی کردی بر یمن بارا فرمود ذاتشین سخن بوی رحمان میرسد عشان جان دل معطر میشود از عطرشان با چی نور استیم که در وی رحمت است بوی ذات پاک رب العزت است صد گلاب و عطر از وی منفعل زنده گردد از شمیم جان و دل عرض کردن جمله اصحاب رسول کس کرم فرمای عرض ما قبول بوی رحمان را به ما تفسیر کن باطل ما را ز وی تنویر کن مصطفی فرمود آره یار ماست در یمن یک عاشق دیدار ما دل به عشق ما نهانی دادن سر به خاک راه ما بنادن گرچه دور است ظاهر است کوی من لیک دیده در حقیقت روی من پرتوی از نور من در وی فتان زان شده سر خیلی ارباب مراد عاشق من عاشق یزدان بود عاشقان را سرور و سلطان بود گرچه باشد در یمن اما به من از نزدیکم چه جانم در بدن متحد چه جان من با جان او باشم از دل بر و جانان من دندن فکر آن خاک پای تو دل صدای همت والا این چی راز است این چی حکمت در میاد ما ندانیم کیف این راز این آن ما همه عشق و محبت غایب است کشف این اسرار بر ما واجب است از یمن تا شهر و تا دور نیست از شرور آمدن مقدور نیست مصطفی فرمود را مادری پیر ضعیف و لاغری خدمت مادر کند از جان و دل رفته بیرون از جان آب و گل در فضای معنوی پرواز ماست میره مادر دل برو دم ساز بود گشت عذر و قبول کبریا خدمت مادر بود امر خدا در کف مادر کلید جنت است خدمت مادر دلیل رحمت است گر تو میخواهی سراغی از جنان بوسه زن در خاک پای مادران خاک پای مادران چون توتی است میل فرزندان سالکی میاد پس بفرمود بر عمر که یار من ای که هستی محرم اسرار من ای که هستی مدر عدل و قضا ای که باشی رازداری کبریا هم تو بینی هم علی دیدار مو از دشت روشن از انوار مو خلقه‌ای دارم که باشد خاص مو تو خلقه‌ی من تحفه اخلاص مو خلقه‌ی من با سلام من برید بری ویش من پیام من برید تا کنند در حقین امت دعا چون دعایش است منظور خدا هرچی میدانی که کارش سر گرفت افتخار خدمت مادر گرفت با خون گرفتن آن دوشان چشمشان در انتظار آن نگاه
چون رسولی کبریا رحلت نمود عالمی را زار از فرقت نمود گفت عمر بعد چندی با علی تایز رویت نور حق شد منجلی این زمان باید رویم سوی یمن چون بود لازم سفرن در وطن خلوتی در انجمان باید نمود یک سفر سوی وطن باید نمود بوی رحمان میرسد از آن دیار ما جدا گشتیم از آن آنی تبار از نیستان تا جدا گردیدیم راست پرشی بی نوا گردیدیم مصطفی را با یمن بود ارتباط در دل پاک از ویسد بسان خلقه پاک رسول الله بریم خلقه را در پیش آن والا بریم هم سلام و هم پیام مصطفی بری آن حضرت رسان مصطفی آن که باشد در نگاه عزیز مصطفی بخشد برایش خلقه نیز ای خوشا ویس قرن ای دوستان آن که دارد خلقه احمد و جان این امانت از رسول انس و جان بر ما باشد گرامی جاودان هم ببینیم چهره و دیدار ما نور رحمان ظاهر از انوار ما حضرت فاروق با شیر خدا هر دو گشته آزمی کوی وفا از مدینه در یمن بشتافتن تا سراغی حضرتش را یافتن چون که پرسیدن ز مردم نامشان منبسط شد باطن آرامشان جمله گفتن آن شتربانی کنن در میان قریه چوپانی کنن مادر دار ضعیف و ناتوان روز و شب در خدمتشان باشند روان آن زمان رفتن سوی سبززار خالی از گرد و غبار گوسفند و هم شترها جرجران صاحبشان در سجود کبریا وایس گرم سجده و غرقی نیاز حسنی خوش نیاز داشت با آن دلنواز راز گفتی بسر سوز و گداز آب چشمش گون چون چشم روان از زمان گفتی بسر سوز و گداز که ای خداوند کریم و کاسان عشق احمد را نهفتی در دلم در فراقش عمرا شد بسملم این چی عشق و این چی سوز است ای خدا من ندیدم روی آن بدر دجا کاش میدیدم جمال شاهدین آن که باشد رحمتا للعالمین قطره از بحر و طوفان نوح صد فتو از نور و در کار روح حسن یوسف پرتوی از نور و بود موسی در طواف طور و تا نگاه جانب عیسی نمود پایش را تا فلک بالا نمود چون تجلی احمد مختار کرد آتش نمرود را گلزار کرد آن دو یار مصطفی رفتن پی تا ببینن عاشق مولای خیر خوش سلام کرد ویس میربان خوش رسیدی ای عمر با شاه زمان حیدر کرار شاه اولیا آن که سیر شهر بارگاه کبریا یک دیگر را خوش گرفتن در بغل فارغ از تشویش و افکار و دغل بعد دادن خرقه پاک رسول ای خوشا ویسو چنین حسن قبول هر کی را لطف خدا یاور شود بیگمان سردار بحر و بر شود ویسون را در ادب ممتاز بود با خیال مصطفی دمساز بود از مسلم گریه سرشار کرد گریه در عشق آن سردار کرد خرقه را بوسید با صد احترام از ادب بنام در سر چون غلام گفت ویس نکته دان با ادب من کی باشم این چی لطف است ای عجب آنکه عرشون و فلک معراج اوست انبیا و اولیا محتاج اوست خلقه خود بر من
من احدا نمون پایه میراج من بالا نمون شکر این نعمت چیسان گویم چیسان عاجزم از شکر این نعمت بجان گفتم گواهی واسه سوز و ساز که ای خدای مهربان دلنواز واس طفیل خرقه محبوب خواه واس کمال بنده مرغوب خواه کن دعایم را قبول بارگاه خاک ما را از نماز اکنما امتش را از کرم مغفور کن قلب ما را مصطفی مسرور کن و ایس کردین دعا باش کن تا ببخشد حق از این امت پناه هم اومد آمین گفتی عملی ذکر میکردی خفی و همجنی از دعا چون گشت فارغ شاشون از همه تشویش و آزارشون بر زمین آنجا نشستن سکرد چهارمیشان فقط حق بود و بد ویش پرسید از دو یار مصطفی ای که ختمت بر شما عدل و سخا در احد دندان احمد شد شهید ضربتی از سنگ دشمن تا رسید پس چی کردین اندر آن وقت و زمان بریم در پیچی آمد در میان هر دو فرمودن که ای ویس زمان ای تو محبوب رسول انس و جان زان تأثر تا کنون در ماتمین جامعه بر خود از این تن غم میداریم کاش آن ضربت به مایم میرسید یا که جان ما به جانم میرسید چون شنیدم ضرب دندان رسول گریه کردم تا شود عذرم قبول گریه را کافی ندیدم از این علم جمله دندانهای خود برم زدم در دهانم نیست یک دندان کنون زین علم گشتم به 3000 زبون این سخن میگفتش که شد روان این بود پایان عشق دوستان چون دهان خویشتن را باز کرد از فراق مصطفی باز کرد یا نبی گویا دمی بیان شد سینه‌اش از عشق او در جوش شد هر دو اصحاب نبی گفتن بند برده میدان از همه این محترم جای دارد گر نبی حق وصفش نمون زان که ما را حشمتش از خود نمون نور حق دیدیم در سیمای او صد امت ظاهر از سیمای او بوی رحمان را شمیدیم از دمش سبز میروید خاک مقدمش بعد گفتن هر دو مرد محترم کن دعای خاص بر ما از کرم تا خدا رحمت کند در کار ما لطف گردد انیس و یار ما ویس فرمودن زمان با احترام من دعای میکنم در صبح و شام در نماز خود بخوانم این دعا با تذرع میکنم این التجا تا ببخشد مؤمنین و مؤمنان عفو فرماید گناه مسلمان گر شما هم مؤمنید ایمن شوید در مقام صدق و ساکن شوید کار دیگر بر نمی آید ز من با شما گفتم راضی خویشتن این زمان با هم دعایی میکنیم عشق میریزیم و دعایی میکنیم زان که باشد قیامت بس قریب تا نگردیم غافل از یادی مجید یاد حق بیتر بود از مال و جان یاد او سازد گدا را پادشاه حکایت را حیا کرده رفتم تا شود منظور ارباب کرم حق ببخشاید گناهان ایام بگذرد از جرم و عصیان ایام یارم ذکرم مکن پریشان ما را هرچند که جرم و عصیان ما را ذاتی تو غنیست ما همه محتاجیم محتاج به غیر
خام مگردان ما را الهی به اعزاز خاصان خام بداغی دل دردمندان خام به بیمار زاری که نالد همه با آن پیرمردی که دارد غمی با آن طایبانی که در نیمه شب بلالان ز دل به درگاه رفت الهی به اون شوق دیوانم و مجنون خسالان فزانم و فریاد مخمور صحبایش و دیوانه سر به سرایش و جانی که مداش و حیران توست و آن دل که دایم پرشان توست و تاری دو گیسوی مشکین یار و ناز دو چشم جان بین یار و مشکی خوتن خال هندوی و شکل لب لعل دلجوی و اسرار ناز دو ابروی دوست و الطاف زلفی سمن بوی دوست کریمه ببخشا خطای مرا قبول کن از کرم دای مرا نمی جویم از آن که خدا زیری ز دردم چی نالم که خود نازیری یارم با طفیل کسانی که ما مصطفی شهادت گرفتن اندر غزا طفیل کسانی که دیوانه و شمع رخ دوست پروانه بر کشور